بهادر بیا سوپ بخور. تو خودت برام سوپ درست کردی؟ آره من درست کردم. یه ذره هم از رافع کمک خواستم. تو فعلا بخور. نمیتونم ناز کسی رو بکشم. آره مشخصه. کسی که یه عمر نازشو کشیدن نمیتونه ناز کسی رو بکشه. بدش من. این سوپ یا زهرمار تو گلوم گیر کرد. این چیه آخه؟ واقعا من که دستور پختش رو درست دنبال کردم. تو خیلی آدم بیشوری هستی. دیگه هم هیچ کاری برات انجام نمیدم. فهمیدی؟ بی تربیت. بهادر پسرم، میخواستم بگم چند روز دیگه از رئیست مرخصی میگرفتی. بابا دیگه حالم خوب شده. از فردا میرم سر کار. داشتم فکر میکردم خودم با آبجی حرف بزنم. در چه مورد؟ خب در مورد ازدواج رعنا و جمشید. مگه حرف دیگه ای هم دارم؟ قدسیه؟ آخه تو چه عجله ای داری؟ الان بحث عجله از کجا اومد؟ یادت رفته رعنا از بهادر بزرگتره؟ خواب شب به هم حروم شده. اون وقت میگین چرا عجله دارم؟ مادر من فکر نمی کنم که جمشید برای رعنا مناسب باشه. چرا؟ ببینم نکنه زن دوباره پرت کرده. اصلا اینطور نیست مادر. ایتی هیچی به من نگفته. پس مشکل چیه؟ اون روزم با جمشید دعوا رو انداختی. تو اصلا خوشحالی خواهرت برات اهمیت نداره؟ اهمیت داره مادر. واسه همین میگم جمشید واسه رعنا گزینه مناسب ازدواج نیست. رعنا وایسا. بی خیالش شو. پس تو فکر میکنی که گیتی راست میگه مگه نه؟ اون وقت اون پسر خالت که مثل داداشته؟ اون پسر خاله مثل داداشم کاری با من کرده که اگه به شما بگم. چی کار کرده؟ بی خیال مادر. بهادر حرفتو نصف رها نکن. بگو موضوع چیه؟ اون پسرایی که بهم حمله کرده بودن اونا رو همین آقا جمشید فرستاده بود. جمشید اون آدم ها رو فرستاده بود؟ بله. من باور نمی کنم. تو چرا حرف پسرتو باور نمی کنی؟ آخه جمشید چرا همچین کاری بکنه؟ چرا نمیتونه همچین کاری بکنه؟ اون اول به گیتی بی احترامی کرد، بعد با من دعوا کرد، بعدش هم واسه انتقام از من هر کاری که میتونه میکنه مادر. گیتی برای تو فقط زنت اهمیت داره و بس. خوشحالی خواهرت هیچ ارزشی نداره. خواهرم دنبال جاییه که خوشحال باشه مگه نه؟ مطمئن باشید وقتی باهاش ازدواج کنه قطعاً پشیمون میشه. ستم ہے خدایا کیوں پیار